پروردگار من، اگر گوهرمان بخشیده ای، چه باک از این که همگان خزفش بشمارند، و اگر خزف داده ای، چه سود از این که همگان گوهرش گمان کنند. همه ی هستی به دست توست، معرفت و بصیرتی عنایت کن که خزف از گوهر باز شناسیم و یقینی که دست به فریب خود نیازیم. خدای من، ما را شناسای حق خودت و شاکر نعمتهایت قرار ده. ریشه طلبکاری را در وجودمان بخشکان. خدایا، ما را ببخش که غرقه دریای گناهیم و چه گناه بزرگتر از این که خود را بی گناه می شماریم. الهی، شیعه آخر الزمان را همین شرمساری بس که محبوب و مرادش مدام یاد او کند و او هیچ از مراد خیش یاد نکند. ما را از این شرمساری برهان. خدایا، هر که مست از شراب چشم تو نیست، زنده به چیست؟ خدای من، ما بنده توییم و بنده را جز اطاعت نشاید. به ما الفبای بندگی بیاموز. پروردگارا، بی نگاه لطف تو هیچ کار به سامان نمی رسد. نگاهت را از ما دریغ نکن. الهی، انان من را از دست نفس من بستان و یاد خودت را چنان در دلمان بنشان که تو از چشممان ببینی و از گوشمان بشنوی و از زبانمان بگویی. خدایا، نگاهمان را از غیر خودت بگردان و ما را نگران خودت بگردان. پروردگارا، به ما آداب عاشقی بیاموز و اصول عشق بازی و راه و رسم کرشم شناسی. الهی، چشم دیدن جلوه های جمالت را به کوردلان زیبایی نشناس عنایت کن. پروردگار من، در قیامت با چه رویی به چشمهای تو نگاه کنیم که در مقابل عمری نعمت جز گناه و معصیت نیاورده ایم؟ شرمساری آن روز از هر عذابی دردناکتر است. دستمان را بگیر.